این کار انجام میدیم. خب هر کاری که گفتم دقیقاً اون انجام بده، بذار بهترین نتیجه رو بگیری. سرت بیر بالا. مرسی حسین جان. وزن سرت بنداز رو حول کامل. مرسی. دندون روی دندون باشه، زبونتو نگیر. شل کتفا. یه نفس عمیق از بینی. تخلیه. آی نفس عمیق بگیر. عمیق. تکرار کن. کشیده شدنشو فهمیدی؟ تا ناف فهمیدم آقا. خدا رو شکر. کافیت باشه.